جلسه راه دور در سلسله درس احصائیه خوش آمدید. امیدوارم تا پایان جلسه ما را همراه باشید. شاگردان نازنین، جلسه امروزی در ادامه جلسه قبلی به ارتباط توزیع نورمال هست که در جلسه قبلی توزیع مثل توزیع برنامه‌ای، توزیع دو جمله‌ای، توزیع پاسون را بحث کردیم که این توزیع نامبردک مثل توزیع برنامه‌ای و دو جمله پاسون بود، از جمله توزیع‌های گسسته بود، یعنی از جمله توزیع‌های منفصل بود. امروز می‌خوایم توزیع نورمال را بحث بکنیم که توزیع نورمال چه نوع توزیع هست. در جلسه قبلی در مورد منحنی نورمال معلومات حاصل کردیم که گفتیم منحنی نورمال یک منحنی است که شبیه زنگ هست و همچنان همیشه متناظر با اوسط مود میانه هست و ضریب‌های خمیدگی در منحنی نورمال همچنان انحراف معیار یا مثلا فرض کنیم که شاخص‌های پراگندگی را هم در منحنی نورمال بحث کردیم. امروز می‌خوایم بخونیم که توزیع نورمال چه قسم است. توزیع نورمال عبارت از تابعی هست که در منحنی نورمال هر منحنی دارای یک تابع هست، یک رابطه الجبریکی هست. پس این منحنی نورمالی که مثلا ما بحث کردیم دارای چه نوع تابع هست بحث می‌کنیم. منحنی نورمال یک نوع توزیع پیوسته است. توزیع نورمال یک توزیع پیوسته است که می‌تونیم توسط از اختلاف‌های مثلا اختلاف بین اندازه‌ها یا مثلا اختلاف بین دو تاهایی که جمع‌آوری می‌کنیم تقریب زد یا مثلا تخمین کرد توسط توزیع نورمال. فرض کنیم که اگر بیم بین ده شاگرد میزان اوسط نمرات در شاگرد رو بررسی بکنیم، پس توسط منحنی نورمال میتونیم به صورت خیلی ساده آیا دارای منحنی نورمال هست، آیا شاگردان به صورت نورمال رشد کرده یا نکرده، توسط توزیع نورمال میتونیم اینها را بحث بکنیم. خب توزیع نورمال گفتیم یک توزیع پیوسته است که میتونیم اختلاف اندازه ها توسط تقریب زد. فرض کنیم اگر متغیر تصادفی x مدارای توزیع نورمال با پارامترهای اوسط و واریانس باشه، پس در صورتی که ناحیه تعریف از این متحول تصادفی محدود باشه دارای تابعی هست. متغیر تصادفی مدارای تابعی هست که عبارت است از fx دارای تابع یا توزیع نورمال باشه از متغیر تصادفی x و پارامتر اوسطی x بار و همچنان انحراف معیار x است که مساوی میشه با 1 بر s 2 پای 1 بر s 2 پای ای بر منفی 1 بر 2 x منفی x بار بر s کل مربع که را بار اول توسط گاوس ثابت شد و توزیع نورمال را به نام توزیع گاوسی هم یاد بگیرید. خب ببینید در این قسمت یک دونه مثال در نظر گرفتیم خیلی ساده هست. گفته f(x) یعنی تابعی که متحول تصادفی ما نوع تعریفش محدود شده باشه یعنی دارای توزیع نورمال هست که متغیر تصادفی x هست و همچنان دارای اوسط 2 هست و انحراف معیار 5 هست. این چند دونه گزینه از ما خواسته. گفتم مود چی هست، میانه چی هست، s که وقت از انحراف معیار هست چیه، واریانس کدام هست و x بار یعنی اوسط کدام هست. شاگردان عزیز توجه کنید، ما در منحنی نورمال بحث می‌کردیم. ما گفتیم که منحنی نورمال منحنی است که شبیه چی بوده، زنگوله بوده و همیشه کل دیده‌ها نظر تا اوسط مود میانه متناظر بود. پس زمانی که نظر تا اوسط مود میانه متناظر باشه از این نتیجه میگیریم که ببینید در قسمت از این نتیجه میگیریم وقتی اوسط مود میانه مساوی باشه پس در صورت اوسط روی مود روی میانه با هم مطابق هستند، اوسط مساوی با مود است، مود مساوی با میانه است. پس در صورت میگیم که x بار در قسمت x بار برابر با 2 هست. نظر تا تعریف تابعی که مثلا تعریف کردیم متغیر تصادفی ما داره اوسط x بار که مرتضی x بار 2 هست. پس میگیم که x بار زمانی که دو شوه پس اوسط و مود میانه در منحنی نورمال با هم دیگر منطبق بود، یعنی با هم مساوی بود. پس در صورت مود و میانه همچنان برابر با 2 هستند. درست شد؟ این بود از اوسط مود میانه. خب گفتیم که تابع توزیع نورمال خود را به این صورت تعریف میکنیم. وقتی میگیم fx دارای توزیع نورمال اگر باشه یعنی تابع fx دارای توزیع نورمالی که متغیر تصادفی x را داشته باشه و پارامتر اوسط و انحراف معیار s را داشته باشه. پس انحراف معیار s اینجا عبارت از 5 است. انحراف معیار ما شد 5. وقتی که انحراف معیار 5 باشه پس s مربع واریانس است. واریانس عبارت از مربع انحراف معیار بود یا به صورت برعکس میتونیم بگیم که انحراف معیار جذر مربع واریانس است. پس در نتیجه خودی واریانس برابر میشه با 25 یعنی 5 مربع برابر میشه با 25. این شده از گزینه‌های خواسته. و همچنین اگر بیم تابع fx با دارای توزیع نورمال هسته گفتیم مود میانه اوسط و انحراف معیار به این صورت دریافت میشه و میخوایم این رو به این شکل نوشته کنیم. فقط به جای اوسط ها یعنی x ها 2 وزن میشه و x بار ها و به جای s یعنی انحراف معیار 5 وزن میشه. پس در صورت تابعی که مثلا به این شکل داده شده میتونیم به این شکل تبدیل کنیم یا نوشته بکنیم. خب در بعضی اوقات با توزیع نورمال استاندارد رو برو میشیم که توزیع نورمال استاندارد چی هست.
و همچنان میگیم توزیع نورمال استاندارد در صورت تعریف میکنیم که توزیع نورمال استاندارد داشت توزیع هست که اوسط و صفر باشه و واریانسش یک باشه، واریانس انحراف معیار هر دوش برابر با یک باشه. پس به صورت تعریف میکنیم که متحول تصادفی و متغیر تصادفی زید دارای توزیع نورمال هست که دارای اوسط صفر و انحراف معیار یک است. یا به صورت تعریف میکنیم متغیر تصادفی x ما که دارای تابع f(x) است دارای توزیع نورمال هست با اوسط صفر و انحراف معیار یک. و برای هر توزیعی که بخوایم نورمال بسازیم از این رابطه استفاده میکنیم که رابطه z برابر است با x منفی x بار تقسیم s که عبارت از انحراف معیار است و s هر دو تایی که مثلا در مورد داشتم مثلا بین x1 تا x2 هر دو تایی بگذاریم از این قسمت میتونیم دیتاهایی که در مومیدیه یا مثلا توزیع هایی که در مومیدیه میتونیم به توزیع نورمال تبدیل بکنیم. یک مسئله دوم میگیم که اگر در این قسمت بیم در خود اصل تابع که x برابر است با x بار s یا مثلا میگیم که یک بر s 2 پای ایون مای منفی یک بر s فقط قیمت در اینجا از جنس زید اگر نوشته بکنیم x منفی x بار بر s عبارت از زید است. پس یک قسمت از این اگر زید گذاشتش نه ایون مای منفی یک بر 2 زید مربع میشه و در این قسمت برای s قیمت یک گذاشتش نه چون انحراف معیارش یک است و واریان اوسط که صفر است. در این قسمت صفر گذاشته میشه میگه n صفر یک مثلا n x صفر یک برابر میشه با یک بر s 2 پای ایون مای منفی یک بر 2 جای x فقط یک جای s فقط یک بگذارین یک بر 2 پای یک بر جذر 2 پای ایون مای منفی یک بر 2 جای x منفی x بر s قیمت زید رو بگذاریم که توزیع نورمال به دست میاد. یه بود از توزیع نورمال استاندارد برای محاسبه که بیم زید رو مثلا زید برابر با x منفی x بار یا مثلا زید رو از جنس x تعدیل بکنیم یک دونه مثال رو در نظر گرفتیم. مثال گفته ارتفاع قد اطفال 10 ساله با اوسط 138 سانتی متر و انحراف معیار 5 سانتی متر به طور طبیعی توزیع شده به صورت نورمال یا دارای توزیع نورمال هست. دارای توزیع نورمال است. گفته در مثال فوق اگر متحول تصادفی را بین 140 تا 138 در نظر بگیریم یعنی x خود را یعنی اطفال هایی که ما مثلا بررسی کردیم قد از اونها را قد اطفالی که مثلا 10 ساله هستند قد از اونها را بررسی کردیم بین 140 تا 138 باشه یعنی محدود کردیم متغیر تصادفی خود را. پس میگه زید را از جنس x تعدیل کنید یعنی از جنس x دریافت کنید به صورت باید نورمال سازی کنید. هر توزیعی که مثلا دو میده به صورت میتونید نورمال سازی. خب برای نورمال سازی از اول z برابر میشه با چی؟ خب بین 138 تا 140 هست. اگر 138 وضع شود چون اوسط ما 138 هست میشه صفر. زید یک میشه صفر. وقتی که زید یک برابر صفر شد میم روی زید دو کار میکنیم میگیم که زید دو برابر میشه با چی؟ زید دو برابر میشه با چی؟ یعنی 138 که عبارت از x2 یعنی سرحد بالایی ما هست 140 پس میگیم که 140 منفی 138 یعنی به طور طبیعی بین 140 تا 138 چطور میتونیم توزیع دما دادن نورمال بسازیم. تقسیم s انحراف معیار ما هم 5 هست. 138 که از 40 کم شده میشه 2 بر 5 2 بر 5 برابر است با 0.4 0.4 عبارت از قیمت زید هست. میتونیم به صورت خلاصه این شکلی بیان بکنیم تنها سرحد بالایی رو اینجا وضع بکنیم میگیم که زید یعنی خود قیمت زید برابر میشه با 0.4 یعنی ما اگر بخوایم از 0 تا 0.4 فاصله ای که بین 0 تا 0.4 برای زید محاسبه کنیم او رو فقط میتونیم در تحت منحنی مساحتی که مثلا منحنی نورمال احاطه در انتروال 0 تا 0.4 محاسبه کنیم که اون در موضوع بعدی هست. این بود از معیارسازی یا استاندارد سازی هر توزیع. یعنی هر توزیع میتونیم بر اساس از این رابطه استاندارد جلو بکنیم. استاندارد یعنی چی؟ یعنی باید اوسط چی صفر بکنیم و انحراف معیارش رو باید برابر با 1 بکنیم. موضوع بعدی است محاسبه مساحت تحت منحنی نورمال. وقتی که بریم مساحت تحت منحنی نورمال رو بررسی بکنیم فرض کنیم یک منحنی نورمال هست. منحنی نورمال هست بگیم اگر احتمالی که متغیر تصادفی x ما احتمالی مثلا متغیر تصادفی x بین x1 تا x2 قرار بگیره برابر میشه با انتگرالی چون این منحنی هست منحنی پیوسته هست. وقتی بخوایم کلی از ساحات رو بررسی بکنیم باید از انتگرال استفاده بکنیم. از انتگرال از سرحد پایین تا سرحد بالای مساحت تحت زیر محاسبه بکنیم تا احتمالی که مثلا x بین از این دو انتروال یا دو فاصله
بین x1 تا x2 قرار میگیره دریافت شود. پس انتگرال از x1 تا x2 n x بار s از dx برابر خواهد شد با مثلا این رو میگیم به صورت نوشته بکنید مساوی میشه با انتگرال از x1 تا به x2 از x1 تا به x2 میشه s جذر 2 پای ای به نمای منفی 1 بر 2 ضرب x منفی x بار تقسیم s کل مربع از dx. این عبارت از تابع یا مساحتی یا فرمول مساحتی تحت منحنی نورمال احتمال از یک متغیر تصادفی بین دو دانه واحد مثل x1 و x2 قرار بگیره. ببینید در اینجا در مثال قبلی که سوال خواسته گفته از مثال قبلی مطلوب است 1% اطفال را محاسبه کنید که قد آنها بین 140 تا 138 سانتی متر باشد. خب برای محاسبه کردن منحنی مساحت تحت منحنی نورمال هر قسم توزیع با مداده باید اول او را استاندارد بسازیم. یعنی چیکار کنیم؟ یعنی باید اوسط 0 بکنیم و واریانس 1 بکنیم. وقتی که اوسط و واریانس 0 تا 1 محاسبه شده میتونیم قیمت از انتگرال را از طریق جدول یا سافتورهایی که مثلا احصاییوی هسته دریافت بکنیم. جدول توزیع نورمال در کتاب صنف 12 در کتاب مکتب هسته که برای از 0 تا زائد یا مثلا از 1 تا زائد محاسبه شده به صورت مثل جدول لوگاریتمی یا جدول‌های مثلثاتی. در قسمت میم گفته که فیصدی اطفال را محاسبه کنید که قد آنها بین 140 تا 138 سانتی متر باشد. پس زمانی که 140 تا 138 سانتی متر باشه باید زائد نورمال سازی کنیم. در این قسمت ببینید در واقع نورمال سازی شده، یعنی 140 تا 138 نورمال شده، باید زائد بین 0 تا 0.4 محاسبه شد، یعنی زائد 1 شد 0 زائد 2 شد 0.4. پس انتگرال از به این صورت باید محاسبه کنیم. میگیم که اگر زائد 1 برابر با 0 شد پس احتمال اینه که خود زائد بین 0 تا 0.4 قرار بگیره 0 تا 0.4 قرار بگیره برابر هست با چی؟ انتگرال 0 تا 0.4 انتگرال 0 تا 0.4. درسته؟ یعنی اگر بیایم تحت مساحت منحنی نورمال وضع کنیم در این قسمت فرض کنیم این فاصله که اینجا s در نظر گرفتیم این فاصله 1 است. این قسمت 1 است. پس باید ساحل محاسبه کنیم که 0 تا 0.4 در نظر بگیره. فرض کنیم در این قسمت 0.5 است. پس 0.4 این فاصله است. از 0 تا 0.4 تقریبا در نظر بگیریم این فاصله. این ساحه را باید مساحت را محاسبه کنیم. این ساحه را مساحت را محاسبه کنیم در واقع فیصدی اطفالی که قد آنها بین 140 تا 138 است دریافت می‌کنیم. انتگرال 0 تا 0.4 از کدام تابع از تابع استاندارد شده یعنی نورمال شده باید جای در قسمت جای x منفی x بار زائد گذاشته شده. پس در صورت می که می شکلی نوشته می‌کنیم که ای بر مای منفی 1 بر 2 جذر ای بر مای منفی 1 بر 2 جذر z ای بر مای منفی 1 بر 2 ضرب z مربع تقسیم جذر 2 پای. از طریق جدول هم محاسبه بکنیم. ببین در کتاب‌های مثلا مکتب در سعی بکنید جدول داده به صورت جدول داده مساحت‌های تحت منحنی نورمال از 0 تا زائد، چون از 0 زائد چند پیدا بدیم 0.4 پیدا بدیم. میگیم در ستون مثلا که زائد قیمت داده در قسمت میگیم 0.4 پیدا می‌کنیم که 0.4 اینجا میشه و 0.4 بعدش از این طرف میگیم چون بعد از 4 عددی نداریم، بعد از 4 0.4 میتونه 40 باشه و 0 گذاشته میشه. عدد بعدی ما 0.4 متقاطع میشه با 1554. پس این قیمت از این 1554 هست. 0.1554 شد. یعنی نتیجه کلی برای محاسبه انتگرال هایی که بخوایم مساحت تحت منحنی نورمال رو محاسبه کنیم باید از سافتوری یا از طریق جدولی که در کتاب ها ذکر شده از اون طریق دریافت بکنیم، چون قیمت زائد بین هر دو عدد دلخواه یا دو عدد مطلوب در نظر گرفته شده میتونیم از جدول پیدا بکنیم. مثلا به اینجا که زائد با 0.4 دریافت کردیم زائد 0.4 1554 شد که اگر ضرب 100 بکنیم تقریبا میشه 15.5% یا 15.54%. 15.5% یعنی در این شکل میگیم که 15.5% اطفال بین 138 تا 140 سانتی متر قد دارد. خب این بود از توزیع نورمال و توزیع استاندارد. این بود از درس امروزی. تا جلسه بعدی شما رو با الله پاک و بنیاز می‌سپارم.